سلام به همه دوستای خوب، مالی براتم و اینجا دنیای هنرهای تجسمیه. بچه تو این قسمت دوباره یه دونه آنباکس جدید داریم، ولی وسایل یه ذره کمتره، مهمتره و ویدیو هم کوتاه‌تره. بزنیم سریع بریم ببینیم چی هست. اینا هم توش بوده. بچه ببین لوازم جدیدی که گرفتیم. اولیش از این فوماس، این سایز آشاهارشه. اینا واسه اون نانو لیفاست و یه سری چیزای دیگه. این تو سایز آشاهارشه. یه دونه هم هست که تو سایز آسه. این از بزرگا. خب خورده ها، این که یه دونه کابل شارژ واسه خودم گرفتم. این هم باز یه قاب گوشیه واسه خودم. از این نیای ضخیم گرفتیم. باتری شارژی گرفتم از این باتری قلمی های ستایی 1.5 ولت. باز کنم ببین 700 میلی آمپر هم هستش. 1.2 ولت. این یه مدل دیگه شه، این 1100 میلی آمپره، چند ولت. این هم 1.2. باتری کتابی 9 ولت. یه دستبند جدید نارنجی میشیم دیگه. بعد این چیه؟ ماژول رله. ماژول رله 10 آمپر، 10 تا 12 چند ولت. این 8 ولت. چرا 8 ولت؟ چرا من 5 ولت سفارش دادم. بکنم چاپش بده، همون 5 ولته. یه دونه سیم یا همون المنت بخاری دوباره گرفتیم، ولی خب این ضخامتش بیشتر از قبلیه. اون نازکه بهتر بود. آیسی CD 4070 دوتا از اینا داریم. اینو یکیه. باتری نیم قلمی 850 میلی آمپر. اینا همشون شارژیه بچه، بغیر از البته این. اینو چند وقت بود میخواستم بگیرم. اون روغن لعیم قبلیه که داشتم اصلا خوب نبود. روغن لعیم فقط همین برم لطفت 20 گرمیشه. بعد روغن لعیم بچه یه چیزی که یه بار هزینه میکنید، اینو چند سال میتونید استفاده کنید. میدونی این اکثرا روغن لعیمایی که من دیدم زردن یا قهوه‌ای هن. این قبلیه که من داشتم یه دیگه این بود، روسکیت. قشنگ انگار وازلینه. همین که سفید بود هم قشنگ بوی این وازلین معطرها رو میده. روغن لعیم نباید معطر باشه که من نمیدونم. گندی هم زده، چیکار کردی؟ از این وارنشای نسوز گرفتیم چون سایزاش ناقص شده بود. یه روان نویسه که اینم باز واسه خودمه و چقدرم بی خوده. بعد یه دونه از این ریدرله ها گرفتم. اینو آهن رباییه بچه ها. تو مثلا بین راه یه چیزی بس میکنن. تو بعضی ویدیوها دیدید طرف مثلا یه چیزی درست کرده، اسپیکر رو میبره مثلا نزدیکش لامپ روشن میشه. به خاطر اینه که اینو لاش گذاشته. این با آهن ربا قطع و وصل میشه. خب اینم ماژول مبدل افزاینده است. این بچه میخواید اینا رو بخرید به افزاینده و کاهندهش حتما دقت کنید.
سنسور تشخیص خط. پایه هاش هم کج و کوله شده، چقدرش فشار اومده. دوباره مجبور شدم اون ویدیوی الیدیه رو گذاشتم براتون همش سوخت قرمزا. دوباره مجبور شدم یه بسته 50 تایی دیگه از اینا بگیرم. اوه چه پک جینگولی داره. این هم یه دونه رله است، یه دونه رله 5 ولت. اینا یه بسته از این مدارای چند در چنده، 40 در 25 100 تا خونه است. این هم باحال. ببینم عینک جوشکاری، قیافش خیلی احمق بود گرفتم همینجوری الکی. اینش هم اینجوری بوچ میاد بالا، خیلی باحاله. سری قبلی هم اینو اشتباه گرفته بودم، به جای 10 آمپر این 10 آمپرشه، یوز شیشه‌ای. و در آخر هم یه دونه از این شاسیای گیم واسه کالاف و پابجی و اینا. حقیقت یه دونهشو گرفتم که روش بچه کاوش کنم ببینم چرا اینجوریه. بعد به این نتیجه رسیدم این بافتی که توش هست سیاهه، اون یه حالت چجوری بگم، مثل حالت سیم، مثل فلز خیلی باریک دونه که باعث میشه خیلی راحت انتقال بده و خب چون اثر انگشت نداره و عرق نمیکنه خیلی خوب سر میخوره. اینم جالب بود برام. حالا دیگه با حال بازی هم نمیکنیم. خب دیگه تموم شد. بریم ببینیم این چه شکلیه. اینم به نظرم خیلی خوشگل و حرفه‌ای اومد، کار اورجینالی هم هستش. نداره. خود آیرون منه ها، قشنگ خود آیرون منه، ترمیناتور میشه گوشیه بره تو این. خوشگله ولی خیلی یوغوره، فکر کنم یه ذره سنگینی ولی اصلا. اینش هم میاد اینجوری میشه گذاشت. اینجا شلوغه و این نمیشه. این هم آهن روباه فکر کنم. خوشگله بچه ها، تو کامنت بهم بگید خوشگله یا زشته. خب بچه ها همونجوری که دیدید لوازم ها چیزهای خیلی مهم و بکاریه. حالا مثلا یه سریا رو مثل اون ماژولا رو جدا ساختنش هم بهتون یاد میدم که مثلا اگه نخواهید ماژول بگیرید، واسه کسایی که دوست دارن خودشون درست کنن، چون ممکنه هزینهش بیشتر شه، ولی بهتون یاد میدم. خیلی هم گفته بودن روی مدار یاد بده، اونم اگه بتونم بهتون یاد میدم. و چیزهای خیلی باحالی قراره درست کنیم، چیزهای خیلی باحالی. مثل همیشه امیدوارم که لذت برده باشید. لایک فراموش نشه، سابسکرایب کنید، دکمه زنگولم بزنید و منو به اشتراک بذارید و اگرم از اکسپلور میبینید حتما فالو کنید. فعلا خداحافظ.